سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این جلیقه دخترانه و کودکانه رو آماده کردم که برای بافتش از کلاف کارتوپو استفاده کردم. 2 تا کلاف باید بگیرید، ولی خب اینقدرش اضافه میادش. این برای سن 1 تا 2 سال هستش که بافتم. بعد این نخ 100 گرمش 250 متر هستش و از میل شماره 3.5 هم استفاده کردم. دوستان ببینید، من این لباس رو قبلا بافته بودم، پارسال بافتم. الان براتون میخوام توضیح بدمش، ولی دیگه نمیخوام یه لباس دیگه ببافم. ببینید از رو همین بافتش رو البته میبافم و توضیح میدم براتون، ولی به صورت کامل نه، یعنی هر جایی رو که لازم باشه اون قسمت ها رو میبافم. ببینید دوستان، این لباس از قسمت پشت شروع میشه، بافته میشه. بعد ببینید برای حلقه، برای سرشونه اینجا دوخت نداره، یعنی که این قسمت که برای گردن هست کور شده، بعد این تکه ها جداگونه بافته شده به سمت پایین و به این صورت فقط این قسمت های بغل دوخته میشه و درز داره. پس از قسمت پشت باید شروع بکنیم که الان من نمونه بافت رو، مدلی که اینجا هست توری هستش، اینا رو همه رو براتون توضیح میدم، میبافم، ولی لباس رو به صورت کامل دیگه نمیبافم، همه رو از روی این براتون توضیح میدم. برای شروع باید 74 تا دونه سر بندازید. من اول پهنای این قسمت رو بهتون میگم. ببینید تقریبا 31 سانتی متر شده دوستان. برای این 31 سانتی متر با این کلافی که معرفی کردم 74 تا دونه سر بندازید که از این 74 تا دونه ببینید اینجا به صورت بافت رکن حاشیه داره، هم این قسمت هم این قسمت. 7 تا دونه من در نظر گرفتم دوستان. من حالا با نمونه کمتری، یعنی با تعداد دونه کمتری براتون توضیح میدم. قسمت ابتدای کار با بافت رکن شروع شده. 5 تا بافت رکن داریم. نگاه کنید، این قسمت پایین که با قلاب بافته شده رو در انتها براتون توضیح میدم. بافتمون از اینجا شروع شده. ببینید 1 2 3 4 5 تا بافت رکن داریم و بعد مدلمون رو شروع کردیم. من الان 38 تا دونه سر انداختم و میخوام مدل رو هم رو همون 38 تا دونه براتون توضیح بدم. اول بافت رکن رو توضیح میدم، شاید دوستانی باشن که تازه کار رو شروع کردن. ببینید دوستان، برای بافت رکن کل دونه ها از زیر تو هر رج بافته میشه به این صورت. کل دونه ها رو هر رج از زیر میبافید تا اینکه بعد هر یه دونه بافت رکنی که اینجا داریم یعنی 2 تا رج. خب پس دونه ها رو از زیر ببافید تا 5 تا بافت رکن داشته باشید و بعد این مدل رو براتون توضیح میدم. برای این مدل که به این شکل هستش 10 تا دونه در نظر باید بگیرید. برای هر یه دونه از اینه که به این شکل هست 10 تا دونه. بعد این 2 تا دونه وسط رو ببینید، 2 تا مدل رو جدا کرده از هم و بعد این قسمت ها هی تکرار شده دیگه. وقتی که مدلمون تموم میشه دوباره باید از همین ابتدا مدل بعدی رو شروع بکنیم. این تموم میشه دوباره مدل بعدی رو باید شروع بکنیم. برای این لباس من 4 تا از این گلا رو انداختم. خب حالا بعد از اینکه شما 5 تا رو بافتید با 74 تا دونه، این مدل رو براتون توضیح میدم. خب من الان دیگه به صورت کامل بافت رکنم رو نبافتم. شما 5 تا باید بافت رکن داشته باشید و بعد مدلتون رو شروع بکنید. برای مدل ببینید 7 تا دونه این قسمت برای حاشیه در نظر میگیریم. نختونم به این شکل بگیرید که اینجا به صورت گره بیفته که برای دوخت بتونید از این گره ها استفاده کنید دوستان. خب 7 تا دونه اول به صورت بافت رکن ببافید. 2 3 4 5 6 7. خب این 7 تا دونه اول که به صورت بافت رکن هست و تا انتها هم ادامه پیدا میکنه. یک دونه رو از زیر میبافم. از اینجا مدلم رو شروع میکنم. ببینید یک دونه
ژوته میزنم و 2 تا یکی میکنم. 6 تا دونه از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6. حالا این قسمت 2 تا یکی میخوام کنم. ببینید برای این سمت دونه ها رو در بیارید، جا به جا بکنید و بعد 2 تا یکی بکنید به این صورت و یک ژوته بزنید. 2 تا دونه برای بین 2 تا گل از زیر ببافید. الان اولین مدل من یعنی این قسمت تموم شد. ببینید این 2 تا یکی هایی که کردیم، یکیش به این سمته، یکیش به این سمته. به خاطر اینکه این گندمی درست در بیاد، به این صورت در بیاد، این 2 تا یکی دومی رو دونه ها رو در بیارید و جابجا بکنید. بعد این 2 تا دونه وسطی که گفتم، بعد دوباره مدل بعدی که شروع میشه دقیقا مثل همین قسمت هست، یعنی هی تکرار شده. به این صورت تکرار میشه. این دونه اولی که از زیر بافتیم حاشیه است. مدلمون از اونجایی شروع میشه که یک دونه ژوته میزنیم، 2 تا یکی میکنیم، 6 تا از زیر میبافیم، 2 3 4 5 6 تا از زیر میبافیم، 2 تا یکی جا به جا میکنیم دونه ها رو به این صورت. بعد یک دونه ژوته میزنیم. خب شما باید این مدل رو تکرار بکنید تا برسید به آخرین مدل. الان من تو 2 تا مدل دارم توضیح میدم. فرض کنید شما همه این مدل ها رو هی تکرار کردید، به آخری که رسیدید یک دونه ژوته میزنید و 7 دونه بافت رکنتون رو میبافید به این صورت. پس باید تکرار بکنید. تکرارمون هم از اونجایی شروع میشه که یک دونه ژوته زدیم، 2 تا یکی، 6 تا از زیر، 2 تا یکی جا به جا، یک ژوته به همین صورت، 2 تا از زیر، دوباره یک ژوته، 2 تا یکی، 6 تا از زیر، 2 تا یکی جا به جا میشه، یک دونه ژوته، 2 تا از زیر. به همین ترتیب باید ادامه پیدا بکنه. نخمون هم این شکلی میگیریم. رج پشت کار دوستان، این 7 دونه بافت رکنمون رو میبافیم. 3 4 5 6 7 و بقیه دونه ها از رو بافته میشه. دونه هایی که اضافه کردیم، دونه هایی که 2 تا یکی کرده بودیم، همه رو از رو میبافیم تا برسیم به 7 دونه آخر که اونها هم بافت رکن هستش. به این صورت کلش رو از رو میبافیم. پس رج های پشت کار رکن ها رکن بافته میشه و دونه هایی که وسط هست همشون از رو بافته میشه. 2 4 5 6 اینا رکن بافته میشه، این 7 دونه. رج بعد رکن ها رو رکن میبافم. 2 تا 3 تا 4 5 6 7. خب الان رسیدم به این قسمت. ببینید که ابتدا ما یک دونه فقط از زیر بافته بودیم، ولی وقتی که ژوته زدیم دونه زیرمون شد 2 تا. ببینید 1 2. الان رسیدیم به این سوراخ. این میتونه نشونه باشه که فراموش نکنید بافتتون رو. یعنی هر جا رسیدید به این توریه یک دونه ژوته بزنید و تکرار بکنید مثل رجی که مدل رو زدیم. 2 تا یکی میکنیم. فقط ببینید اینجا یه تغییراتی میکنه دیگه. 2 تا 3 تا 4 تا دونه میشه. رسیدیم به این 2 تا دونه‌ای که سمت این بافت توریمون هست. این 2 تا رو جا به جا میکنیم. 2 تا یکی میکنیم. اینجایی قسمت توری هست، ژوته میزنم.
اینا رو از زیر میبافم. ببینید در واقع تو هر قسمت این قسمت داره کم میشه، به این قسمت ببینید اضافه میشه دونه ها. اینجا پهن‌تر میشه، اینجا به مرحله میرسه که دیگه بسته میشه. مثلثمون اینجا نوکش هست و بسته شده. خب اینو بافتم از زیر. پس 1 2 3 4 تا از زیر بافته میشه. یک ژوته میزنم، دوباره 2 تا یکی میکنم، 1 2 3 4 تا از زیر میبافم، 4 تا از زیر میبافم. این دوتا رو در میارم، جابجا میکنم، 2 تا یکی میکنم، اینجا یک ژوته میزنم و بعد این 2 تا دونه رو از زیر میبافم. دونه های رکن هم رکن بافته میشه به این صورت. رج پشت کار خاصی نداره. من این رج پشت کار رو میبافم، رکن ها رکن و این دونه ها از رو بافته میشه. خب رج پشت کار رو بافتم. توی این رج رکن ها رو رکن میبافم. 3 تا 4 5 6 7. خب الان ببینید این قسمت 1 2 3 تا دونه شده، باید از زیر ببافیم چون ژوته که میزنیم افزایش پیدا میکنه دیگه. خب به این قسمت رسیدیم، یک ژوته میزنم، مدلم رو انجام میدم، 2 تا یکی میکنم. الان چون 2 تا یکی میشه این قسمت وسط خب دونه ها کمتر میشه. 1 2 تا الان از زیر میبافم، رسیدم به این قسمت. این 2 تا رو در میارم، 2 تا یکی میکنم. ببینید دوستان این قسمت دیگه مشخص شده، این گندمی ها رو ببینید قشنگ مشخص شده 2 تا یکی هامون. خب اینو 2 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم، این قسمت 1 2 3 4 5 6 تا از زیر میبافم. رسیدم به این قسمت، یک ژوته میزنم و مدلم رو دوباره تکرار میکنم. 2 تا یکی میکنم، 1 2 تا از زیر میبافم، 2 تا رو در میارم. ببینید مشخصه 2 تا یکی هامون. 2 تا یکی میکنم، اینجا یک ژوته میزنم، 1 2 3 تا از زیر. شما باید مدلتون رو همینطور که گفتم تکرار بکنید و قسمت آخر به این صورت هستش. رکن ها رکن بافته میشه. من رج پشت کار رو میبافم. رج پشت کار رو بافتم. الان مدل ما به این شکل در اومده. ببینید. خب توی این رج 7 تا دونه اول از زیر به صورت بافت رکن بافته میشه. خب الان اینجا رو ببینید تا جایی که سوراخ ها هستش افزایش پیدا کرده به 1 2 3 4. 4 تا دونه از زیر بافته میشه. 3 تا 4 تا. خب رسیدیم به این قسمت، یک ژوته میزنیم. الان این قسمت ببینید 2 تا یکی شده. 2 تا یکی میکنم. این قسمت هم 2 تا یکی هستش. یعنی ببینید 2 تا یکی هامون رسیدن به هم. به خاطر اینه که این قسمت دیگه داره تموم میشه. اینجا رو 2 تا یکی میکنم. یک ژوته میزنم. الان اینجا وسط 2 تا دونه، 3 تا 4 5 6 7 8 تا دونه این وسط. اینجا ببینید قشنگ مشخصه که دونه ها وقتی که ژوته زدیم این قسمت افزایش پیدا کرده، وقتی که 2 تا یکی کردیم این قسمت کاهش پیدا کرده. خب رسیدیم به این قسمت، یک ژوته میزنم، به 2 تا یکی ها رسیدیم، 2 تا یکی میکنم،
اینجا هم 2 تا یکی داریم. دو تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم، 1 2 3 4 تا دونه اینجا هست. رکن ها هم که رکن بافته میشه. خب من رج پشت کار رو میبافم. الان بافتمون به این شکل در اومده و اولین مدلمون تموم شده. حالا باید این رو از این قسمت ابتدایی که مدل رو شروع کردیم باید این رو تکرار بکنیم دوستان. ببینید توی بافت، توی لباس به چه شکل هستش. الان این قسمت تموم شده، یک بار دیگه مدل تکرار شده، تموم شده، دوباره به این صورت. الان من مثلا اینجا 1 2 3 4 تا از این مدل استفاده کردم. شما میتونید 2 تا استفاده بکنید، بعد ساده بافیتون رو به جای اینکه این 2 تا مدل رو بزنید ساده بافی بکنید، یا 3 تا، فرقی نمیکنه. حالا اون دیگه خودتون سلیقه‌ای هستش. من الان 4 تا مدل رو اینجا زدم. حالا برای تکرارش میتونید ویدیو رو بزنید عقب، از اون قسمت ابتدا که مدل رو شروع کردم بافتتون رو ادامه بدید، ولی رج اول رو یک بار دیگه من بهتون میگم وگرنه تکرار هستش. الان دیگه به این قسمت پایین که توری ها هستن و اینا اصلا کار نداشته باشید، اینجا تموم شده بدونید، اصلا اینا رو نگاه نکنید که یه موقع اشتباه کنید. خب رج اولمون به این شکل بودش که رکن ها رو رکن بافتیم، 2 4 5 6 7. خب گفتیم یک دونه بعد از رکن از زیر بافته میشه، بعد یک ژوته زدم، یه 2 تا یکی کردم، بعد 6 تا دونه از زیر بافتم، 1 2 3 4 5 6. بعد 2 تا دونه در آوردم، 2 تا یکی کردم، یک ژوته زدم، 2 تا از زیر بافتم و بعد دوباره مدلم رو تکرار کردم، یک ژوته زدم، 2 تا یکی کردم، 6 تا از زیر، 1 2 3 4 5 6. 2 تا دونه رو در آوردم، یک ژوته زدم، یک دونه رو، این رو من رج قبل اشتباه بافتم، یک دونه رو از زیر بافتم. این رو من درستش کنم. خب یک ژوته زدم، یک دونه رو از زیر بافتم. یعنی شما دقیقاً ویدیو رو بزنید عقب، از این قسمت دوباره هی بافت رو تکرار بکنید، یک بار دو بار که ببافید ملکه ذهنتون میشه. بعد مدل رو تکرار بکنید دوستان، 1 2 3. اگر میخواید مثل من ببافید 4 تا بافتتون رو ادامه بدید مدلتون رو و بعد ساده بافی رو انجام بدید. الان من با متر بهتون میگم که چقدر باید ساده بافی کنید تا برسید به این رکن ها. خب مدلتون رو بافتید، از اینجا 12 سانتی متر مدلتون که تموم شد 12 سانتی متر ساده بافی رو انجام بدید و بعد این قسمت کم کردن داره، چون میخوام یه کمی اینجا که پایین حلقه آستین هست جمع تر وایسه، من یه 6 تا دونه کم کردم دوستان که براتون اون کم کردن رو توضیح میدم. من این قسمت رو اندازش رو کلا بهتون میگم، از این قسمت تا اینجا 22.5 23 سانت شده. بعد این قسمت رو دوستان به این صورت میخوام براتون توضیح بدم. بعد از اینکه این ساده بافی ها رو گفتم 12 سانت باید ببافید، بعد از مدل بافتید رسیدید به این قسمت. الان فرض کنید که من بافتم، الان این قسمت هستم دوستان، نگاه کنید این قسمت هستم، میخوام اینجا 6 تا دونه کم بکنم. کم کردن دونه رو براتون توضیح میدم. الان 7 دونه بافت رکنتون رو ببافید، 2 تا 3 4 5 6
7. 6 تا دونه باید از این وسط دونه کم بکنید. یک دونش رو همون ابتدای کار کم میکنیم. برای اینکه اینجا بهتر بیفته دونه هاتون رو جابجا بکنید. ببینید به این صورت جابجا بکنید و بعد کم بکنید. خب این الان اولین دونه‌ای که کم کردم و بعد 9 تا دونه ببافید. 2 3 4 5 6 7 8 9 تا دونه ببافید. دوباره یه 2 تا یکی هم این قسمت انجام بدید. این دومین باریه که دونه کم کردیم. به این صورت. دوباره 9 تا دونه میبافم. بعد اینم سومین باریه که داریم کم میکنیم. این 3 تا. دوباره 9 تا میبافم. این چهارمین بار. دوباره 9 تا میبافم. این پنجمین بار. پنجمین بار و بقیه دونه ها رو میبافم. 2 تای آخر رو که ششمین بار میشه دونه کم کردم. به این صورت این 2 تا دونه آخر رو که کنار بافت رکن هست 2 تا یکی میکنم. خب من این کلا 6 تا دونه کم کردم دوستان. الان 68 تا دونه باید روی میل داشته باشیم. اینا هم که رکن میبافم. خب پس من به این صورت براتون توضیح دادم کم کردن رو. الان 3 تا بافت رکن باید اینجا ببافیم. خب از همینجا بافت رکنم رو شروع میکنم. یعنی دونه هام رو هر رج از زیر میبافم. به این صورت این رج رو از زیر میبافم. رج بعد رو از زیر میبافم تا 3 تا بافت رکن به من بده. دیگه کم کردن نداریم دوستان. با همین 68 دونه بافتمون رو انجام میدیم. ببینید این قسمت رو الان یک دونه بافت رکن داریم. دونه بافت زیرامون رو انجام میدیم. رکن هامون رو تا اینجا 3 تا داشته باشیم کافی هستش. بعد از اینکه این قسمت رو بافتید دیگه ساده بافی هستش. یک رج از زیر یک رج از رو ببافید تا برسید به قسمت گردن. ببینید 12 سانت باید ببافید. 12 سانت ساده بافی میکنید. از اینجا من گرفتم دوستان. نگاه بعد از این 3 تا بافت رکن 12 سانت ساده بافی که کردید این قسمت رو الان من براتون توضیح میدم تو همین نمونه کوچیکی که دارم توضیح میدم. الان از این 3 تا بافت رکن که اینجا هستش بشمارم. ببینید 1 2 3 4 5 6 8 10 12 14 16 17 18 19 20 تا بافت رکن من بافتم. بعد این تقسیم بندی رو انجام دادم که الان براتون توضیح میدم. پس بعد از اینکه 12 سانت بافتید که 12 سانت من از اینجا شمردم 20 تا بافت رکن هستش. الان این قسمت رو ببینید. فرض کنید که شما بافتید این قسمت ها رو رسیدی به اینجا. 68 تا دونه داریم رسیدیم به اینجا و من میخوام این قسمت گردن رو براتون توضیح بدم که باید بافت رکن ببافید. 68 تا دونه رو
ما 69 تا در نظر میگیریم دوستان، تقسیم بر 3 میکنیم، 23 تا دونه میشه. 23 تا دونه این قسمت، 23 تا دونه این قسمت و قسمت وسط خب یک دونه کمتر هستش دیگه. میتونید یک دونه اضافه بکنید که اینم بشه 23 تا، چون 69 تا دونه در نظر گرفته بودیم، یا اینکه اصلا دونه اضافه نکنید، این قسمت وسط 22 تا دونه باشه. خب بعد از اینکه 23 تا دونه این سمت در نظر گرفتیم، این قسمت دوستان نگاه کنید اینجاست، اینجا هستیم الان. خب این 23 تا دونه به شکل این قسمت 7 تا به شکل رکن هست، این قسمتش ساده بافی هستش و این قسمت ببینید برای گردن 1 2 3 4 تا من بافت رکن بافتم این قسمت رو. 2 3 4 5 6 7 دونه رکن رو بافتم. این قسمت از زیر بافته میشه. کلا این رج ببینید از زیر بافته میشه. این قسمت وسط هم که بافت رکنه، چون رکن از زیر میبافم من، این رج همه دونه ها رو میام از زیر میبافم به این صورت. پس این قسمت رو از زیر میبافم تا انتها، این قسمت رو میبافم از زیر. رج پشت کار رکن ها رکن بافته میشه. شش هفت، این 7 دونه این قسمت هستش رکن بافته. این قسمت ساده بافی هست، از رو بافته میشه. قسمت رو رو بافتم. خب علامت گذار رو گذاشتم این سمت. این قسمت وسط برای گردن هست که میخوایم بافت رکن داشته باشه، پس از زیر میبافم این دونه ها رو. من دیگه این قسمت اون یه دونه رو هم اضافه نکردم دوستان، مشکلی پیش نمیاد. از زیر میبافیم. علامت گذار رو میذارم این سمت. این قسمت خب برای سرشونه هستش، مثل همون قسمت ساده بافیه، از رو بافته میشه. خب این 7 دونه رکن میبافیم. به این صورت دوستان ببینید الان قسمتی که برای گردن هستش یک دونه بافت رکن داریم اینجا. به همین صورت رکن ها اینجا رکن بافته میشه. این قسمت ساده بافی و این قسمت رکن. این قسمت ساده بافی، این قسمت رکن بافته میشه تا اینجا به ما 4 تا بافت رکن بده دوستان. من این قسمت رو میبافم که چون کور کردنش رو هم براتون توضیح بدم. الان من این قسمت رو ببینید برای گردن هستش 1 2 3 4 تا بافت رکن بافتم. این قسمت ها هم ساده بافی بافتم، یعنی دقیقاً این قسمت رو الان براتون توضیح دادم دوستان. خب این لباس به این صورت هستش که این قسمت کور میشه، بعد این قسمت سرشونه بافته میشه به این صورت مدل 1 2 3 4 5 6 7 تا مدل هستش بافته میشه که الان من براتون اینا رو توضیح میدم. اول کور کردن این قسمت رو براتون میگم.
این قسمت رو 7 رو از زیر بافت رکنم رو میبافم. این قسمت هم که ساده بافی هست بافته میشه. این قسمت رو دونه های وسط رو باید کور بکنیم الان. برای اینکه بافت رکن هست دوستان، نخ رو بیارید سمت خودتون، از سمت خودتون کور بکنید، یعنی از رو کور بکنید. به این صورت 2 تا یکی بکنید. دو تا دونه وسط بود. به این صورت همه دونه های قسمت پشت رو برای گردن رو باید کور بکنید. من ویدیو رو قطع نمی کنم که چون میخوام الان این قسمت مدل رو براتون توضیح بدم. اول یه تکه جلو رو میبافیم، بعد برای قسمت بعد نخ اضافه میکنیم و میبافیم. خب الان یه دونه آخر مونده. این دونه آخر رو هم نخ رو بیارید زیر، چون این قسمت از زیر هستش. این یه دونه رو به این صورت کور بکنید. این 22 تا دونه رو کور کردیم، یعنی این قسمت که بعداً اینجا با قلاب اینا بافته شده کاری نداریم. الان این تکه رو میبافیم و بعد نخ وصل میکنیم و این تکه رو میبافیم. پس من این رو بیارم این سمت. حالا میتونید از یه میل دیگه استفاده بکنید. خب دونه اول رو در میارم دوستان. این سمت هم ببینید بافت رکن شروع شده، یعنی اینجا هم مثل همین قسمت بافت رکن داره. اینجا 7 تا دونه هست، اینجا 6 تا دونه هستش، چون که 10 تا دونه وسط رو برای این مدل در نظر گرفتم. خب پس 6 تا دونه اول رو که اینجا از زیر هست، 2 تا 3 تا 4 5 6 تا دونه رو از زیر میبافم. اینو برای رکنمون این قسمت یعنی. و بعد مدل رو شروع میکنم. چون دونه ها اینجا کم هستش، ببینید این قسمت با یک دونه بعد از بافت رکن یه دونه از زیر بود دیگه اینجا نمیخواد از زیر باشه ببافید. یک مستقیما مدلتون رو شروع بکنید. یک دونه ژوته بزنید، 2 تا یکی بکنید به این صورت. بعد 6 تا دونه از زیر ببافید. 5 تا 6 تا از زیر ببافید و این 2 تا دونه ای که کنار بافت رکنتون هست رو در بیارید به این صورت. 2 تا یکی بکنید و یک ژوته بزنید. این مدلی که اینجا هست خب دقیقا همین مدل پشت هست، همین مدل هست، فقط تفاوتش اینه که یک دونه از اینا بافته شده. ببینید یک دونه از اینا هستش و این یه دونه اوله که بعد از بافت رکن از زیر بافتیم، چون دونه ها کم بود دیگه اون رو انجام ندادیم و مستقیما بافتمون رو مدلمون رو شروع کردیم. این 7 دونه رو هم از زیر میبافیم. دیگه دقیقا تکرار هستش دوستان. حالا باز من یکی دورش براتون میبافم.
قسمت پشت کار هست 2 4 5 6 7 تا اینجا رکن هست، رکن بافته میشه. قسمت مدل از رو بافته میشه و 6 تا دونه اینجا از به صورت بافت رکن 2 4 6. خب اینا رو از رو میبافم. این 6 تا دونه رکن، این 6 تا دونه اینا هست دوستان که از اینجا به بعد دیگه به صورت بافت رکن هست. مدل دقیقا مثل همون قسمت هستش و نیازی به توضیح نداره. اینجا 6 تا دونه رکن بافته میشه. ببینید رکن بافته میشه. رسیدیم به این قسمت، این یک دونه از زیر بافته میشه. رسیدیم به این سوراخ، یک ژوته میزنیم، 2 تا یکی میکنیم. ببینید قسمتی که 2 تا یکی هست مشخص شده. 4 تا دونه از زیر بافته میشه، 4 تا دونه از زیر بافته میشه. بعد این قسمت، این شکافته شد، درستش کنم اول. خب این قسمت ببینید اینجا رسیدیم، این 2 تا در میاد، 2 تا یکی میشه، یک ژوته میزنم، از زیر بافته میشه. بافت رکنمون هم رکن بافته میشه. خب مدلمون رو دقیقاً اگه قسمت پشت رو بافته باشید دیگه الان اینجا براتون آسون هستش و بلد هستید. اینجا رو ببینید، مدلتون رو باید تکرار بکنید. 1 2 3 4 5 6 7 تا 7 تا مدل رو کامل که ببافید، این دقیقاً اندازه قسمت پشت میشه و بعد از اون 3 تا بافت رکن باید ببافید. الان من تو یه دونه از اینا رو میبافم، 3 تا بافت رکن رو میبافم. این قسمت رو براتون توضیح میدم که اینجا دونه اضافه شده و به این شکل. الان این قسمت هستیم، ببینید اینجا به این صورت بافتم. من یه دونه از این مدل ها رو بافتم، شما باید 7 تا ببافید. خب 7 تا ببافید. فرض کنید که این 7می هستش. الان رسیدیم به این 3 تا بافت رکن. این 3 تا بافت رکن رو باید دونه ها رو 7می رو ببافید، قسمت پشت کار رو هم ببافید و بعد بافت رکنتون رو شروع بکنید. بافت رکن رو من الان این 3 تا بافت رکن رو میبافم، کل دونه ها رو دیگه از زیر میبافم هر رج به این صورت. ببینید این رج از زیر، رج بعد از زیر، به همین صورت میبافم تا 3 تا بافت رکن داشته باشم. خب الان من 3 تا بافت رکن رو بافتم. ببینید 1 2 3 این قسمت، یعنی این قسمت رو بافتم. الان این مدل رو میخوام توضیح بدم براتون. این قسمت که رکن هست همینطوری رکن بافته میشه دوستان. ببینید تا انتها این رکن ها هیچ تغییری نمیکنه. 2 تا 3 4 5 6 این دونه های وسط رو میشمارم. 2 4 6 8 10 2 4 6 7 10 تا دونه هستش. ببینید 10 تا دونه رو تقسیم بر 2 بکنید، میشه 5 2 4 5. بعد اینم میشه 5. این 2 تا دونه وسطش رو در نظر باید بگیریم. این 2 تا دونه وسط رو در نظر بگیریم. سمت چپ و راستش دونه اضافه میکنیم که هم شبیه این مدل بشه به این صورت، هم که به صورت دونه اضافه بشه به صورت یه پیله در بیاد به این شکل. حالا الان من اضافه کردن و اینا رو براتون توضیح میدم. خب پس 6 تا دونه بافت رکن رو بافتم، 4 تا دونه از زیر می بافم، 2 تا 3 تا 4 تا. این 2 تا دونه وسطی که در نظر گرفتیم من یک ژوته میزنم، این 2 تا رو از زیر می بافم، یک ژوته هم این سمتش میزنم،
4 تا دونه رو از زیر میبافم. اینو هم که بافت رکن هست 7 تا دونه. کلا مدلی که برای وسط ساده بافی هست دوستان، فقط ژوته باید بزنیم. خب رجع پشت کار رکن ها رکن بافته میشه. 2 تا 3 4 5 6 7 و این دونه ها از رو بافته میشه. 2 4 این 6 تا دونه رکن هست، رکن بافته میشه. رج بعد یعنی یک رج در میون ما ژوته میزنیم دوستان. رکن ها رو رکن میبافیم دیگه. اینجا مشخصه 4 تا دونه ثابته، 2 تا 3 تا این 4 تا دونه ثابت هستش و بعد اینجا ژوته میزنیم. الان این دونه هایی که 2 تا بود افزایش پیدا کرده دیگه، ژوته زدیم زیاد شده. خب یک ژوته اینجا میزنم، دوباره این 4 تا دونه ثابت از زیر میبافم. یعنی این قسمت وسط ببینید به این صورت دونه اضافه میشه اینجا. قسمت پشت کار رکن ها رو رکن میبافم و دونه های قسمت وسط رو از رو میبافم. رسیدیم به قسمت که باید دوباره ژوته اضافه بکنیم دوستان، ژوته بزنیم یعنی. خب من این رکن ها رو 6 تا دونه از زیر میبافم. 5 6 4 تا دونه اول که گفتیم ثابت هست از زیر بافته میشه. بعد یک ژوته میزنم. این قسمت ببینید دوستان، این قسمت چون میخوایم دونه اضافه بشه اصلا کم کردن نداریم، ژوته که میزنیم. خب اینجا رسیدیم، یک ژوته میزنم. این 4 تا دونه ای که گفتم ثابت هست از زیر بافته میشه. 7 تا دونه بافت رکنم رو هم از زیر میبافم. قسمت پشت کار رکن ها رو رکن میبافم و قسمت وسط رو از رو. خب رج بعد ببینید اینجا الان 1 2 3 ما میخوام 4 تا از این سوراخ ها داشته باشه. اینجا رو نگاه کنید 1 2 3 4 یعنی باید 4 مرتبه ژوته زده بشه. قسمت پشت کار اصلا ژوته نداریم دوستان، ژوته زده نمیشه. خب این قسمت اینا رو از زیر میبافم. 4 تا دونه رو از زیر میبافم. دوباره یک ژوته میزنم. این قسمت اینا هم از زیر بافته میشه. اینم از زیر میبافم. رسیدم به این قسمت سوراخ ها، یک ژوته میزنم. 4 تا دونه زیرم رو میبافم و رکنم رو میبافم. قسمت پشت کار دوباره رکن ها رکن بافته میشه و این قسمت وسط از رو. الان بافت ما به این شکل در اومده. ببینید 1 2 3 و این هم 4مین مدل توریمون که زدیم دیگه. این قسمت تموم میشه ولی اینجا رو نگاه بکنید 2 بار این تکرار شده. این قسمت رو ببینید، این مدل توری اینجا 2 مرتبه تکرار شده. 1 2 یعنی یک بار دیگه ما باید این رو ببافیم. دقیقا مثل همون قسمت بافته میشه، با این تفاوت که الان خب تعداد دونه ها زیاد شده. 38 تا دونه شده دوستان، 31 دونه شده. 31 دونه شده. باید دوباره همون کاری که اونجا انجام دادیم رو انجام بدیم به این صورت. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا. این بافت رکنمونه، کاری نداریم. این قسمت وسط دونه ها رو بشمارید، تقسیم بر 2 بکنید. 2 4 6 8 10
12 14 15 16 17 18 18 تا دونه این قسمت وسط هستش. این ابتدا 10 تا دونه بود دیگه، الان رسیده به 18 تا. 18 رو تقسیم بر 2 میکنیم میشه 9 2 4 5 6 7 8 9 تا. 9 تا دونه هم این سمت، این دو تا دونه وسط، یک دونه از این 9 تا یا این سمت، یک دونه هم این سمت. این دو تا دونه وسط رو در نظر میگیریم، یعنی بعد از هر 8 تا یک ژوته میزنیم. اینجا بعد از هر 4 تا بود، ولی اینجا چون دونه ها اضافه شده بعد از هر 8 تا سمت چپ و راست این دو تا دونه ژوته میزنیم. همون کار رو باید تکرار بکنیم، فقط دونمون اینجا 8 تایی شده. 2 3 4 5 6 7 8 تا میبافیم، یک ژوته میزنیم. این دو تا دونه وسط یک ژوته میزنیم و 8 تا از زیر. 3 تا 4 5 6 7 8. این دونه ها هم که رکن هستش. رج پشت کار دقیقا مثل همون قبل بافته میشه، یعنی دونه های رکن بافته میشه و اینا از رو بافته میشه. خب قسمت پشت کار رو من بافتم دوستان، دیگه نیازی به توضیح نیست، تکرار هستش. فقط اینجا بعد از هر 8 تا باید ژوته رو بزنید. نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 7 8. اینجا قشنگ مشخصه، یک ژوته میزنیم. بعد این قسمت دونه ها داره اضافه میشه، دوباره یک ژوته میزنیم. اینجا 8 تا دونه رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بافت رکنمون رو میبافیم. این کارا رو باید تکرار بکنید دقیقا مثل همون قبل که 4 تا مدل توری بهتون داد. ببینید 1 2 3 4 تا. این قسمت هم ببینید مدل داره شروع میشه، شروع شده و 2 تا 3 تا 4 تا که شد دیگه اضافه کردن ندارید، دیگه باید ساده بافی ببافید. حالا چقدر باید ساده ببافید؟ نگاه بکنید، میتونید از این قسمت پشت، از این 3 تا بافت رکنی که اینجا هست بشمارید چقدر بافت رکن بافتید تا رسیدید به این قسمت مدل. یا حتی میتونید سانت بزنید یا روی همدیگه بذارید، مشخص میشه. این 3 تا بافت رکن رو در نظر بگیرید، بعدش رکن هاتون رو بشمارید تا به اولین مدلی که رسیدید باید این قسمت مدل ببافید. ببینید با توجه به تغییراتی که اینجا کرده و دونه هایی که اضافه کردیم، اینجا فرقش مدل دقیقا مثل قسمت پشت بافته میشه، با این تفاوت که فقط بعد از این بافت رکنی که اینجا هست که 7 دونه هستش، اینجا 2 تا دونه از زیر اول شروع بکنید، بعد مدلتون رو بزنید. اینجا با 1 دونه بود، بعد از رکن ها 1 دونه بود، بعد مدل رو شروع کردیم، یعنی ژوته زدیم و مدل رو شروع کردیم. ولی این قسمت برای اینکه تقسیم بندیمون درست در بیاد و 2 تا مدل بیفته، ببینید اینجا 2 تا از زیر هستش و با 2 تا از زیر هم تموم میشه و رکن شروع میشه. هیچ فرقی نداره دوستان. این رو ببافید، 5 تا بافت رکنتون رو هم ببافید. بعد این قسمت ببینید الان از اینجا براتون توضیح میدم. این قسمت اینجا 1 دونه نخ اضافه بکنید و بعد دقیقا همون کارهایی که این قسمت براتون توضیح دادم، مدل رو توضیح دادم اینجا که چطوری باید ببافید، اینجا هم دقیقا همون هستش، هیچ فرقی نمیکنه. دیگه کار خاصی نمیمونه، فقط اینکه این حاشیه ها رو باید براتون توضیح بدم که باید از قلاب استفاده بکنید و 1 دونه هم این بندینک ها. ببینید این بندینک ها به این صورت هستش و انتهاش رو به شکل یک گلبرگ در آوردم، یک برگ در آوردم که براتون این رو توضیح میدم و این حاشیه رو. بعد از اینکه بافتتون کامل شد، ببینید اینا رو روی همدیگه قرار بدید.
اینا رو روی همدیگه قرار بدید و بعد این گره هایی که گفتم تشکیل میشه اینا روبروی هم باید قرار بگیره و با نخ و سوزن اینها رو بدوزید تا این 3 تا بافت رکنی که اینجا هست، تا اولین بافت رکن از این 3 تا که رسیدید دیگه دوختتون رو تموم کنید که این قسمت اینقدر برای حلقه آستین بمونه. الان من این حاشیه ها رو براتون توضیح میدم. برای حاشیه ببینید از یک قسمت اینجا شروع بکنید، از این درز نختون رو شما وصل بکنید و اینی که الان من توضیح میدم رو ببافید. حالا من از یه قسمتی شروع میکنم، از اینجا شروع میکنم، نخم رو وارد میکنم، یک دونه زنجیره میزنم، بعد ببینید الان 1 2 3 تا از این دونه ها رو رها کنید، توی سومی قلابتون رو وارد بکنید و پای بلند بزنید. الان 1 دونه زدم، دوباره تو همون قسمت 5 تا باید بزنید به این صورت، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. 5 تا بزنید کافی هستش. این نخی هم که اینجا هست بعدن از لای اون درزی که گفتم باید با نخ و سوزن رو پنهان بکنید. بعد این قسمت 1 دونه زنجیره بزنید، بعد دوباره 3 تا بشمارید، 1 2 3. توی سومی یه بست بزنید به این صورت، دوباره 1 زنجیره بزنید، 3 تا بشمارید، 1 2 3. توی سومی دوباره 5 تا به صورت پای بلند بزنید، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. دوباره یه دونه زنجیره بزنید. به همین ترتیب اینا رو باید تکرار بکنید. الان مثلا رسیدید به گوشه، 1 2 اینجا بستتون رو اینجا بزنید مثلا، بعد 1 ژوته بزنید، ببینید به این شکل در میاد بافتتون. 1 ژوته بزنید، بعد دوباره 1 2 3 اینا رو به این صورت بشمارید، 1 2. توی این قسمت تو سومی یه پای بلند بزنید، 5 تا یعنی باید پای بلند بزنید. 3 تا تو همون سوراخ باید وارد کنید، 4 تا، 5 تا. دوباره یک دونه زنجیره بزنید، 1 2 اینجا، 3 تا. یه بست بزنید، 1 زنجیره بزنید، دوباره به همین ترتیب 1 2 3 5 تا پای بلند. ببینید به این صورت در میاد بافتتون. کل بافت رو دور تا دورش رو ببینید از اینجا شروع بکنید، دور تا دور این رو بزنید، یقه رو اینجا بیاید تا دوباره برسید به اینجا و دیگه تموم بشه. الان این بافت رو هم براتون توضیح میدم. اینجا این رو من الان میشکافم، بعد این رو براتون اینجا توضیح میدم. بعد از اینکه کل بافتتون رو دور تا دورش رو با قلاب بافتید، اینا رو باید ببافید. الان بندینک ها رو ببافید. من گفتم اینو میشکافم ولی نیازی نیستش، چون که این قسمت که دارم براتون توضیح میدم، نگاه کنید این قسمت این 3 تا بافت رکن رو دارم، تو همین براتون توضیح میدم. ببینید اینجا هم 1 2 3 تا بافت رکنی که اینجا هستش بندینک رو بافتم. برای بافت بندینک از این میلای جوراب باید استفاده بکنید. این رو با شماره 3.5 بافتم لباس رو، بندینک رو با شماره 3 می بافم. خب ببینید بعد از اینکه فرض کنید که اینجا این بافت
با قلاب رو انجام دادید، حاشیه رو بافتید، میایید اینجا 3 تا دونه میگیرید. نگاه کنید از همین 3 تا بافت رکنی که اینجا هست اینا رو بگیرید. 2 تا دونه، 3 تا دونه احتیاج داریم. به این صورت این 3 تا دونه رو بگیرید و من نخم رو اضافه کنم. اینجا نخ رو اضافه بکنید. من این رو بردارم. 1 2 تا دونه، 3 تا دونه احتیاج داریم. این رو بعدا سفتش میکنیم. ببینید این 3 تا دونه ای که بافتید، این میل رو برای این از میل جوراب استفاده میکنیم که دو سرش آزاد باشه. این رو بیارید به این سمت. نخمون ببینید انتها هستش. برای اینکه به صورت لوله در بیاد، نخ باید از انتها بیاد به ابتدا که این قسمت رو جمع بکنه. حالا این 3 تا رو ببافید. 1 2 3. دوباره این رو میل رو بیارید جلو که نخ همیشه باید انتها باشه برای این مدل. به همین صورت تکنیک همینه دوستان. 2 3. دوباره میبافیم. به همین صورت هی تکرار میشه تا به اندازه‌ای که میخواید اون بندینکتون رو داشته باشید. این نخ وقتی از انتها میاد، میخوایم ابتدا رو ببافیم، به شکل جمعش میکنه بافت رو و به شکل لوله‌ای در میاد. 2 تا 3 تا. ببینید به این شکل در اومده. یا باید ببافید تا به یه اندازه‌ای که مد نظرتون هست برسه و بعد اون برگی که انتهای کار هست اون رو براتون توضیح بدم. البته من این رو تا انتها نمی بافم، همینجا برگ رو براتون توضیح میدم. فرض کنید که این رو بافتید یه چند سانتی و بعد الان میخواید اون برگ رو ببافید. این رو اینقدر ببافید. من الان سانت میگیرم. 15 سانتی متر ببافید کافی هستش و بعد برگ رو براتون توضیح میدم که یه برگ کوچیک هستش و 1 2 3 تا هم اینجا سوراخ داره. حالا فرض کنید که من 15 سانت بافتم. میل رو بیارید جلو و از اینجا بافتمون رو شروع میکنیم. بافت برگمون رو. اولین دونه رو میبافم. این دونه رو دونه وسط در نظر میگیرم و سمت چپ و راستش دونه اضافه میکنم. 1 دونه اضافه میکنم. این رو از زیر میبافم. 1 دونه اینجا اضافه میکنم و این رو هم از زیر میبافم. رج پشت کار دونه ها رو از رو میبافم همه رو. یک رج در میون باید ژوته بزنیم. خب دونه اول رو در میارم. این رو از زیر میبافم. این دونه وسط رو در نظر بگیرید. 1 ژوته میزنم. این رو میبافم. 1 ژوته میزنم. این رو میبافم. رج پشت کار دونه ها رو از رو میبافم. خب الان ببینید 1 2 تا سوراخ. دونه اول رو در میارم. اینو از زیر میبافم. اینو از زیر میبافم. الان این سمت دونه وسط 1 ژوته میزنم. از زیر میبافم. 1 ژوته میزنم. از زیر رج پشت کار رو
از رو میبافم. به این صورت. خب دیگه ببینید الان اینجا 1 2 3 تا بافت توری دارم، نیازی نیست دیگه. الان کم کردن داریم، کم میکنیم که برگمون جمع بشه دیگه. از اینجا دونه اول رو در میارم، اینجا 2 تا یکی میکنم دیگه. زیاد کردن نداریم، کم کردن داریم. اینا رو میبافم تا به 2 تا دونه آخر برسم. این 2 تا دونه آخر رو برای اینکه بافتمون منظم در بیاد جابجا میکنم و 2 تا یکی میکنم. این رو هم از زیر میبافم. رج پشت کار دونه ها رو از رو میبافم. رج بعد دوباره کور کردن داریم. دونه اول رو در میارم، یه 2 تا یکی میکنم اینجا، این رو در میارم، این رو میبافم، این 2 تا دونه رو در میارم، یه 2 تا یکی میکنم، دونه ها رو جابجا میکنم، 2 تا یکی میکنم، دونه آخر رو از زیر میبافم. خب رج پشت کار دونه ها رو از رو میبافم. رج بعد دونه اول رو در میارم. ببینید الان اینجا دونه ها فرد شده، 3 تا دونه هستش. این دونه ها که حاشیه است در نظر نمیگیرم. برای اینکه بافتم تمیز در بیاد، یعنی گندمیه، این 2 تا دونه اول رو جابجا بکنید. ببینید جابجا بکنید و 3 تا رو با هم یکی بکنید. 3 تا رو یکی بکنید، دونه آخر رو ببافید و رج بعد رو هم دوباره از پشت دیگه نیازی نیست ببافید برگتون. این 3 تا دونه رو هم با هم دیگه رج بعد از زیر یکی بکنید به این صورت. برگمون به این شکل در میاد. این نخ رو بچینید دوستان، بعد با سوزن از این وسط رد بکنید. بعد این قسمت این فضای خالی داره، اون رو از این داخل ببرید با سوزن، بعد بیاریدش بیرون و نخ رو بچینید. اینطوری تمیز در میادش. مثل این قسمت رو ببینید من همین کار رو انجام دادم. با سوزن نخ رو رد کردم، نگاه کنید، نخ رو رد کردم، بعد سوزن رو بردم داخل، چون که این داخل یه فضای خالی هست، و از اینجا در آوردم و بعد چیدم دیگه. به این شکل تمیز در اومده بافتمون. خب دوستان فکر میکنم دیگه همه چی رو براتون توضیح داده باشم. اگر جایی رو هم متوجه نشدید برام بنویسید، تا اونجا که بتونم کمکتون میکنم. این قسمت رو هم همینطور باید 3 تا دونه بگیرید و دقیقا مثل همین قسمت ببافید. اندازه نهایی رو من بهتون میگم. ببینید از سرشونه تا قسمت پایین 37 سانتی متر 37 سانتی متر شده دوستان. ببینید 37 سانتی متر شده. بعد این قسمت یعنی اینطوری گره بزنید اینو بعداً 27 سانتی متر هستش این قسمت پایینم که براتون اندازه گرفته بودم پهناشو. بعد سرشونه ها کلا از اینجا بگیرم 9 سانتی متر 9.5 سانتی متر شده. امیدوارم که حالا یکم متفاوت شد توضیحم، مثل بافتای قبلی نشد که مو به مو و با جزئیات همه رو براتون توضیح بدم، ولی فکر میکنم که اگر همینطوری با دقت مثلا گوش بدید و ویدیو رو نگاه بکنید بتونید این لباس رو ببافید دوستان. کار ساده ای هستش، فقط یک کمی تمرین میخواد. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و ببافید و لذت ببرید. خدا نگهدار.